گو یگون چیزی که اگر در کار باشه، یگون چیزی که باشه بگو. بعد شیشتن صحابه به طاقت میشن. گفت یا رسول الله، از سگم باشه. برای همون گوسفندا رو نگاه کردن. گفت خیلی از سگشون بیار. باز گفت چی لازم است؟ گفت از زنم تحصیل بیاره. گفت از زنشم بیاره. اون وقت که دعوام غلامداری بود در تمام دنیا، بعد آوردن از زنشم دادن. بعد پیغمبر صلی الله علیه و سلم این اعرابی را گفت که اینقدر ضعیف و مثلا ترسرو و کم همت هستی که به مانند یک کمپیری بنی اسرائیل همت نداشته به دسته. و صحابه گفتن یا رسول الله، کمپیر بنی اسرائیل چی همت داشت؟ گفتن رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که وقتی که حضرت موسی علیه السلام از مصر بعد هلاک فرعون خواستن که به کنعان جای حضرت ابراهیم و اسماعیل و اسحاق علیه السلام بروند، جای حضرت ابراهیم و اسحاق ببخشید حضرت اسماعیل در مکه دفن شدگی است. بعد مردم گفتن که موسی بابای بابا کلامون حضرت یوسف علیه السلام وقتی که مصر آمدن در اینجا که دفن شدن گفته بودن که اگر کدام وقتی اگر از این مصر که رفته مرده منم جسد ما ببره. بعد حضرت موسی گفت این هزارها سال شده از حضرت یوسف گذشته، ما ندونیم قبرش در کجا است. بعد گفتن یک کمپیر میدونن. گفتن رفته کمپیر بیاره. رفتن کمپیر آوردن. بعد کمپیر گفتن تو میدونی قبر حضرت یوسف؟ گفت بله میدونم. گفت امور نشون بدیم، امور با همراهی میگفتم گرفته بریم. او با یک شرط. گفت چی شرط؟ گفت همین شرط همین که دعا میکنی که خداوند من کمپیر با همراهی تو حضرت موسی پیغمبر کلیم الله در جنت یک جا جمع کنه. من گفت قبر پیغمبر حضرت یوسف نشون میدیم. حضرت موسی گفت تو چه عمل داری که من که پیغمبر هستم تو یک کمپیر این قدر مرتبه بلند طلب کرده شدی؟ خداوند از این همت کمپیر خوشش آمد و حضرت موسی وحی فرستاد که موسی خواسته کمپیر را برآورده بگردان. حضرت موسی هم دعا کرد خداوند همین کمپیر را در بر من در جنت یک جا جمع بگردان. بعد از این کمپیر رفت و جای قبر حضرت یوسف علیه السلام را نشان داد. یعنی ما و شما هم همین خیال که همت ها را قوی بگیریم. مال به صدقه دادن کم نمی شود. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگه هر سحر وقتی که صبح می شود دو تا ملائکه به زمین فرود میارن، هر دوش دعا میکنن. یکی این دعا را میکنن اللهم اعطی منفقا خلفا، دیگرش دعا میکنه اللهم اعطی ممسکا تلفا. خداوندا نفری اول دعا میکنه خداوندا کسی که مالش در راه تو میدهد و خلق تو یاردم میکند خداوند او را باز دادن میگی ملائکه دعا میکنه، ملائکه را دعاش قبول است. دیگرش چی دعا میکنه؟ خداوند ممسکی بخیل را مالش تلف بده دعا میکنه. برای این پدر و برادر عزیز ما و شما وقتی یاردم کردن همین آبادی همین مسجدی ما و شما است. خداوند شکرانه بر این علمایی کنیم که ما و شما را هر روز جمعه نصیحت میکنن. این به مانند چخه داملا گفتن چراغ است که ما پیش این میگیم ما اگر در تاریکی در آینه هم نگاه کنیم جاهای میبخشید یگان سیاه باشد کمبودی باشد دیدن نمیتونیم، پیش چراغ که بیم بعد معلوم میشه. علما همین هستن، پیش عالم که اومدی کمبودی تا اصلاح میکنه، راهی راست نشون میتیه، فرزندا چگونه تربیت کردن تا نشون میتیه و حتی در روز قیامت ما و شما محتاج علما هستیم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتن یشفع الانبیاء ثم العلماء ثم الشهداء. سه طایفه در روز قیامت شفاعت میکنه، اول پیغمبرها، دوم علما، سوم شهیدان. برای این علما و برای ما و شما شب و روز غم میخورن. اگر ما و شما میبخشید برای همون استادکامون غم میخوریم، برای پمیدور و بادرینگی که وردیم میگیم که نپوسن. باور کنید علما فکرش چی است؟ همین یک کس میبینه که کمتر راهش بیراهش است، یک دخترک به حیا شده است، یک بچه از مسجد دور شده و عرقخور و بنگی شده، در فکری همون است که همون چخیل کنیم که نصیحت کنیم که هدایت بیابد. برای این خدا تبارک و تعالی را بر نعمت مسجد و علما و ایمان و اسلام شکرانه کنیم و همیشه در بر علما باشیم، دستگیر اونها باشیم، این مسجد را تیزتر آباد کنیم ان شاء الله که
این یک صدقه جاریه می شود تا مادامی که این مسجد آباد است. بعد از ما اگر هر کسی در اینجا نماز میخواند اون چقدر نماز میخواند ثواب میگیرد، همون مقدارم در نامه اعمال ما و شما نوشته می شود. اگرچه 100 سوم دادیم، اگرچه 1000 سوم دادیم، به اندازه پولمون، به اندازه همتمون ما و شما را ان شاء الله این که سبب نجات ما در روز آخرت میشد. خدا تبارک و تعالی را که دعا کنیم که همه ما و شما را هر اندیشه و گفتار و کردار که راضی میشود برای ما و شما نصیب گرداند. از اندیشه و گفتار و کردار که خدا ناراضی میشد همه ما و شما را خدا در حفظ امان خودش نگهبان باشد. و صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.